وای بر اون کسانی که در این شعائر خدشه کنند. بیدار باشید مردم ایران، بدانید کوچکترین کلمه که شاعر حسینیه را سوز کند کمر خاتم النبیین رو میشکنه. این عزاداری ها، این سینه زنی ها، این زنجیر زنی ها باید به حد اعلا حفظ بشه. مسئله بازیچه که نیست. این کلام کیه؟ ورهم الصرخة التي كانت لنا، ورهم الصرخة التي كانت لنا. این بی سوادهایی که غلط میکنن، میگوین آهسته گریه کنید. امام ششم رئیس مذهب حدیث این حدیث فقیهیه، فقها بر افتادن، فقیه ناینیه، فقیه بروجردیه، فقیه حائریه. فقیه اینانند که میگویند سینه بزنید، زنجیر بزنید، خون هم جاری بشه. این فقیه، فقاهت اینه. آهسته گریه کن. این غلط ها چیه؟ سیحه یعنی چه؟ سیحه عبارت از شیون. سرخه چیه؟ سیحه شدید سرخه است. امام ششم میگوید خدایا ترحم کن بر اون شیونهایی که بر ادای ما از این مردم سر میزنه. ورهم الصرخة التي كانت لنا. اللهم انی استودعک. بارالها من به تو به امانت میسپرم. دیگه قوقایی از بحث اینجا. محقق ناینی همون فحلی که اون فحل کسیه که افتخار فقهای بزرگ اینه که دقایق لباس مشکوک او را بفهمند. چنین فحلی میگوید سینه زدن، زنجیر زدن برای سید الشهدا، حتی اگر خون جاری بشه جایزه، جواز. در اینجا جواز به معنای اباحه نیست. شما که اهل فقهی، این فتوای چه فحلیه؟ بعد که این فتوا رو صادر میکنه اعاظم مذهب، اکابر دین مثل سید محسن حکیم
با اون مستمسکش ذیل این فتوا می نویسد فتوای شیخ ما بالاتر از اینه که محتاج به امضای مثل منی باشه. مثل فقیه شاهرودی میگه حقٌ فی کمال تحقیر، مثل تمام اعاظم تا برسه به اونها که اینجا خوابیدن استوانه فقاهتن. این حائریه که فتواش اینه، اون بروجردیه که از او استفتا میکنن که در شهر ما از این ذریها میسازن، بعد روز عاشورا پرده ها روش میاندازن، به صورت علم بیرون میارن. این فقیه میگوید در هر شهری به اون جور که رسم عزاداریه باید اجرا بشه. این در فقهای مذهب. اون هم کسی که تمام مباحث اضرار به نفس را به دقت رسیدگی کرده، همه احادیث را سندن دلالتن دیده، تمام عناوین ثانویه و اولیه رو طی کرده، تمام مباحث لاضرر را پشت سر انداخته، بعد میگوید در این راه این اندازه ضرر هیچ اشکال نداره. مردم باید روز عاشورا فقط چشمشون را بدوزن به کربلا. کجا؟ اونجا که فحل الفحول یعنی میرزای شیرازی، میرزای دوم، همون کسی که صدها مثل بلاغی افتخار این دارن که کوچکترین شاگرد اوین، یک همچه کسی روز عاشورا سر برهنه پا برهنه در دسته تویرج سینه میزنه. این فقیه، این سند امت. عاشورا چشمتون به او، فاطمیه گوشتون به کی؟ به اون کس که مثل مرحوم آیت الله میلانی، آیت الله خویی، این دو افتخار میکنن که زخور خان شاگردی اوین. گوشتون به حرف او باشه. او چی میگه؟ میگه و هل اتاک خبر المسماری و هل اتاک خبر المسماری صدرها خزینة اسراری. مملکت باید عاشورا روز سوم جمادی الثانیه همه حیات سینه زنها زنجیر زنها بیرون بیاین، برای اون کسی زنجیر بزنن که علی ابن ابی طالب، اون را مرد عالم وجود، قطب دایره امکان، وقتی سر قبرش آمد
گفت نفسی علی زفراتها محبوستون یا لیتها خرجت مع الزفرات.